برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. هیئت نمایندگی دفتر بزرگ مرجع جهان تشیع آیت الله العظمی سید صادق شیرازی دامزله در نجف اشرف در کنفرانس نهج البلاغه در این شهر مقدس شرکت کرد. این کنفرانس از سوی مؤسسه الحوار و الاصلاح و با حضور جمعی از شخصیت‌های دینی و فرهنگی برگزار شد. فام کوانگ هیو سفیر ویتنام در ژاپن در مصاحبه‌ای درباره اجرای طرح افزایش همکاری بین المللی برای توسعه صنعت حلال ویتنام تا سال 2030 گفت با مشارکت صحیح با کشورهای دارای اکثریت مسلمان صنعت حلال به زمینه همکاری مهمی تبدیل خواهد شد که به ارتقای بیشتر روابط اساسی ویتنام با این شرکا و توسعه و رفاه مشترک کمک می کند. گفتنی است اخیراً طرح جامعی در حوزه صنعت حلال در ویتنام به تصویب رسید. وزارت امور خارجه با سایر وزارتخانه ها و بخش ها و همچنین با کارشناسان داخلی و بین المللی، آژانس های نمایندگی خارج از کشور ویتنام، محلات و مشاغل برای تهیه این طرح جامع که 14 فوریه به تصویب نخست وزیر رسید، مشورت کرد. طوفان سهمگین موکا روز یکشنبه 24 اردیبهشت غرب میانمار و جنوب شرقی بنگلادش را در نوردید. این طوفان خسارات‌های زیادی به منطقه کاکس بازار در بنگلادش زده و بزرگترین اردوگاه پناهجویان در جهان را در هم شکست. این اردوگاه عمدتاً پناهگاه موقت مسلمانانی است که در پی سرکوب‌های نظامی خونین سال 2017 در میانمار از این کشور گریختند. از تلفات و خسارات این طوفان هنوز گزارشی منتشر نشده است. طوفان موکا قدرتمندترین طوفانی است که از نوامبر 2007 تا کنون این کشور را تهدید کرده است. در آن زمان طوفان سیدر در سواحل جنوبی بنگلادش بیش از 3000 کشته و میلیاردها دلار خسارت به جای گذاشت. شمارش آرای انتخابات دیروز ترکیه همچنان ادامه دارد، اما هیچیه که از نامزدان ریاست جمهوری تا کنون موفق به کسب 50 به علاوه 1% آرا نشدند. بر اساس آمار اعلام شده از سوی رئیس شورای انتخابات ترکیه رجب طیب اردوغان 49.4%، کمال قلیچدار اوغلو 44.96% و سنان اوغلو 52.2% آرا را به دست آوردند. با توجه به آخرین آمار اعلام شده از سوی شورای عالی انتخابات ترکیه، نامزدان آرای کافی برای تکیه زدن به کرسی ریاست جمهوری ترکیه را تا این جای کار به دست نیاوردند. هرگاه پایان روند شمارش آرای انتخابات با نتایج فعلی همراه باشد، انتخابات دور دوم ریاست جمهوری ترکیه به تاریخ 28 ماه جاری میلادی میان دو نامزد پیشتاز برگزار خواهد شد.